همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو همراه من هست. بابک، ابتدا بریم به موضوع سفر وزیر خارجه آمریکا که برای تمدید توقف موقت جنگ داره تلاش میکنه، اما همونطور که گفتم میدونیم که مقامات اسرائیلی خیلی هم خوشبین نیستن. چه اطلاعات بیشتری داریم؟ بدون شک بلینکن در دیدارش با آقای نتانیاهو که تنها برگزار شد، یعنی تنها دو نفر نشسته بودند، و پس از اون امکان اینکه ملاقاتی گسترده تر با مقامات نظامی و سیاسی بیشتری داشته باشند، بیشتر توجه او به ادامه آتش بس موقت هستش و همچنین کمک های بشردوستانه. وال استریت ژورنال از اینکه امکان توافقی دیگر را که جلوی جنگ را بگیره هم ممکن استش که بلینکن به آقای نتانیاهو ارائه بده، یکی از این موارد آنچه هستش که در سال 1982 اسرائیل با یاسر عرفات دبیر کل سازمان فتح در آن موقع امضا کرد که در لبنان بود، و او حاضر شد که همراه با جنگجویانش بدون اینکه اسرائیل به او صدمه ای بزنه به تونس بره و لبنان را رها بکنه. یک همچین موردی هم میتونه که برای حماس به وجود بیاد و جنگجویان حماس حتی همراه با سینوار به کشوری دیگر منتقل بشن و اسرائیل هم این تعهد را بده که با اونها در بیرون از اسرائیل کاری نداشته باشه، و بدین صورت آنچه را که اسرائیل میخواهد، یعنی نابودی توان نظامی حماس و حکومتی او در غزه به وقوع پیونده، و خطری هم اسرائیل را پس از اون از طریق نوار غزه تهدید نکنه. اما مسئله گروگان‌ها هم همچنان میتونه در این رابطه برقرار باشه. ما میدونیم که امروز هشتمین روز از توافق را و آتش بس را پشت سر میذاریم. قرار هستش که 8 گروگان امروز آزاد بشن. اسامی که به دست من رسیده از 8 زن و نوجوان در اونجا من دیدم، و قرار هستش که طبق اون اسامی که من گرفتم و هنوز اون را اسرائیل تایید نکرده، 3 جسد هم به اسرائیل باز کرده که گفته شده که این جسد خانواده موقرمز مشهور، یک کودک 10 ماهه، یک کودک دیگر 4 ساله و مادرش هست. هنوز معلوم نیست که از پدر اونها چه بر سرش اومده. بابک، به موضوع حمله تروریستی مرگبار امروز اورشلیم نگاهی داشته باشیم. می‌دونیم تا الان 3 شهروند کشته شدن و هر 2 مهاجم رو هم کشتن. بدون شک یکی از تنش‌هایی که هم‌اکنون ادامه داره در اورشلیم هستش و همچنین در کرانه باختری. امروز 2 جوان فلسطینی تروریست به سوی آبرین پیاده‌ای که در ایستگاه اتوبوس بودند حمله کردند، 3 نفر را کشتند، 11 نفر را زخمی کردند. 2 سرباز ذخیره ارتش که در اونجا اتفاقی گذر می‌کردند و به همراه 1 شهروند اسرائیلی دیگر این 2 تروریست را کشتند. گفته شده که اونها پیش از این در زندان اسرائیل بودند و شهروندان شرق اورشلیم هستند. ممنونم از تو همکارم بابک اسحاقی. در بخش بعدی خبر بیشتر در مورد این موضوعات صحبت میکنیم.